هلو، چطورین؟ اگه به تازگی آیفون خریدی که خیلی مبارکه، توی این ویدیو میخوام 0 تا 100 کارهایی که باید بلد باشی از زمان آنباکس کردن تا زمان آماده به کار شدن گوشی رو بهت یاد بدم که دیگه آیفون مثل موم تو دستت باشه و ابایی نداشته باشی از روبرو شدن باش. قبل اینکه ویدیو رو شروع کنیم یه کامنت برام بذارید بهم بگید که مدل آیفونتون چیه. خیلی خوب، زمانی که شما آنباکس میکنید گوشی رو، یه گوشی با کیفیت باحال جذاب خوش متریال دستتون میگیرید که اگه این بیلبیلکی رو نمایشگرش رو بکنید، یه سری این دور و برا کلید میبینی. لبه سمت راست توی آیفون های 16 به بالا توی پایین فریم یه دونه کامera کنترل داره که در ادامه فانکشناشو بهتون میگم. توی فریم بالای فریم هم یه دونه دکمه پاور داریم که این دکمه پاور رو اگر فشار بدید گوشی روشن میشه. بالای فریم چیزی نداریم. لبه سمت چپ یه دونه اکشن باتن داریم که میشه باهاش خیلی کارهای مختلفی انجام داد که بازم در ادامه بهتون توضیح میدم. و دکمه های کم و زیاد کردن صدا. اگر گوشیتون از ایسیم پشتیبانی میکنه که این خشاب سیم کارتی که پایین اینا وجود داره رو نخواهید داشت، ولی اگر از سیم کارت فیزیکی پشتیبانی میکنه این خشاب سیم کارت هم این پایین سمت چپ فریم خواهید داشت. پایین فریم هم که چیز خاصی نیستش، یه درگاه تایپ سی که دیگه مشترک شده با اکثر گوشی‌های اندرویدی و میتونید با همون شارژر گوشی‌های اندرویدی آیفونتون هم شارژ بکنید و اسپیکرهای گوشی. خیلی خوب، گوشی رو که روشن می‌کنیم، کلید پاور رو که فشار میدید، یک سری تنظیمات رو باید انجام بدید که تا گوشی آماده به کار بشه. تو مرحله اول گوشیتون رو به وای فای کانکت می‌کنید و زبان پیش‌فرض رو براش انتخاب می‌کنید. مرحله بعدی ازتون اپل آیدی میخواد. اگر دارید که بزنید و لاگین کنید و استفاده کنید. اگر هم ندارید توی این ویدیو مفصل توضیحش دادم. توی 3 سوت میتونید یه اپل آیدی باحال برای خودتون بسازید. اگر ندارید از اینجا میتونید استفادهش بکنید. مرحله بعدی اگر از اپل آیدی عبور بکنید، ازتون میخواد که فیس آیدی رو براش ست بکنید. یکی از قابلیت‌های امنیتی بسیار مهم و باحال آیفون که گوشی با چهره شما بتونه قفل خودش رو باز بکنه دیگه. بسیار هم دقتش بالاست، بسیار هم امنیتش بالاست. صورتتون رو به گوشی بشناسونید تا بتونه گوشی رو براتون آنلاک بکنه. مرحله بعدی ازتون میخواد که اگر گوشی قبلیتون آیفون بوده، با استفاده از تنظیمات آیکلاد اون تنظیمات پیش‌فرض گوشی قبلیتون رو هم توی این پیاده بکنید. اما اگر آیفون نداشتید، خب باید به عنوان یک دستگاه و یک دیوایس جدید اون رو ستش بکنید تا بریم سراغ مرحله بعدی. این اپل آیدی خیلی جدی بگیرید، به عنوان پاسپورت ورود شما به دنیای iOS و دنیای اپل. این اپل آیدی و اپل اکانت خیلی مهم و ضروریه داشتنش و بهتون گفتم که اگر میخواید آموزش ساختش رو ببینید خیلی ساده است، قبلا بهتون توضیح دادم. فقط دقت کنید اگر اولین بار دارید اپل اکانت یا اپل آیدی میسازید، مشخصات و پسوردش رو حتما به خاطر بسپرید. بعد از اینکه این مراحل رو انجام دادید، گوشی آماده استفاده است. اگر گوشی توی حالت قفل باشه، دوبار روی نمایشگر تپ بکنید گوشی روشن میشه و اگر جلوی صورتتون بگیرید اون رو میتونید آنلاک بکنید. ریز تو ویک هم دارید، یعنی اگه گوشی رو از روی سطح بلند کنید خود به خود روشن میشه و میتونید اون رو آنلاکش بکنید. لاک اسکرین هم که تا صبح قابلیت شخصی سازی بهتون میده. اینها رو دیگه در ادامه با توجه به سلیقه خودتون میتونید انجامش بدید. وارد هوم اسکرین آیفون که میشید، میتونید کلی ویجت اونجا ست بکنید، اندازه ویجت ها رو بزرگ و کوچیک بکنید و میتونید اپلیکیشن هاتون رو ببینید دیگه. اپلیکیشنی که شما نصب میکنی روی هوم اسکرینتون اضافه میشه. اگر ورق بزنید هوم اسکرین رو، انواع اپلیکیشن هایی که توی گوشیتون نصب کردید رو میتونید ببینید. اگر هم میخواید به صورت یک باشه اپلیکیشن ها رو داشته باشید، به صفحه آخر اسکرول بکنید، اونجا به صورت اپ لایبرری، اپ دراور میتونید کلی اپلیکیشن رو توی کاتگوری‌های متفاوت داشته باشید. اگر اینجا هم براتون باز مشکله و نمیتونید اون اپلیکیشن دلخواهتون رو پیدا بکنید، کافیه دستتون از بالا به پایین سوایپ بکنید، اونجا اپلیکیشنی رو که میخواید سرچ بکنید و برید سراغش و کارش رو انجام بدید. حالا نوتیفیکیشنی که برای شما میاد چطوری میشه بهش دسترسی داشت؟ انگشتتون از لبه سمت چپ بکشید پایین، سوایپ کنید، انواع و اقسام نوتیفیکیشن ها از اپلیکیشن های متفاوت رو میتونید اینجا ببینید و هر کاری که دلتون میخواد رو باهاش انجام بدید. حالا به تنظیمات چطوری دسترسی داشته باشیم؟ اگر انگشتتون از لبه سمت راست سوایپ بکنید به سمت پایین، اینجا با کنترل سنتر معروف گوشی آیفون طرف میشید که کلی امکانات بهتون میده. میتونید صدا رو با این اسلایدرها کم و زیاد بکنید، برایتنس یا روشنایی صفحتون رو با این اسلایدر کم و زیاد بکنید و هر کدوم از این آیکون ها رو که میخواید بزرگ و کوچیک بکنید کافی دستتون روش نگه دارید. اندازش رو اجازه میده بهتون که بخواید تغییرش بدید یا موارد جدیدتر رو بهش اضافه بکنید. خیلی قابلیت شخصی سازی داره و از اینجا میتونید استفادهش بکنید. اگر هم قبلا روی گوشی‌های اندروید
اندرویدی کار کردید و با فضای ستینگ و کنترل سنتر اونها آشنا هستید، خیلی چیز متفاوتی نیست. تقریبا میتونم بگم 80-90% مشابه با چیزی که شما روی اکثر برندهای گوشی‌های اندرویدی قبلا تجربه کردید. حالا اگر میخواید اپلیکیشنی رو گوشیتون نصب بکنید، خیلی ساده است. وارد اپ استور میشید، اپلیکیشن مورد نظرتون رو سرچ میکنید، دیگه اینها رو که حتما بلدید و هر چیزی رو که بخواید میشه دانلود کرد، نصب کرد و ازش استفاده کرد. اینجا میخوام یه قابلیت بسیار مهم امنیتی رو بهتون بگم که حتما این رو توی آیفونتون فعال بکنید. قابلیت فایند مای آیفون که خدایی نکرده اگر توی این کشور گل و بلبل آیفون دست شما مورد سرقت قرار بگیره، گم بشه، به هر طریقی در دسترستون نباشه، با استفاده از این قابلیت خیلی راحت میتونید موقعیت دقیق گوشیتون رو در هر لحظه داشته باشید و برید بالا سرش و گوشیتون رو چه گم شده باشه چه حالا هر اتفاقی براش افتاده باشه پیدا بکنید و دوباره ازش استفاده بکنید. حالا برسیم سر وقت اون دوتا دکمه‌ای که اول ویدیو بهتون گفتم. کامرا کنترل چیه؟ اگه وارد کامرا یا دوربین گوشیتون بشید، با استفاده از این کامرا کنترل اگر روش تپ بکنید یا روش سوایپ بکنید به چپ و راست، در حالت پیش‌فرض میتونه برای شما زوم انجام بده. ولی اگه تپ بکنید روش، یه منوی باز میشه که اونجا میتونید قابلیت‌های متفاوتی رو بهش اضافه بکنید. مثلا اپرچر یا اون اف دوربین رو کم و زیاد بکنید، آیزو رو کم و زیاد بکنید، کلی قابلیت بهتون میده که یا حتی به عنوان کلید شاتر ازش استفاده بکنید. میشه از این کامرا کنترل استفاده کرد، شخصی سازیش کرد و یک حس متفاوتی رو از عکاسی به شما میده. دکمه اکشن باتنی که بهتون گفتم لبه سمت چپ و بالا وجود داره هم قبلا به عنوان اسلایدر سایلنت کردن گوشی بود، اما الان فانکشن های متفاوتی رو میتونید براش تعریف بکنید. اگر داخل ستینگ تشریف ببرید و سرچ بکنید اکشن باتن، اونجا براتون میاد و کلی قابلیت میتونه بهتون بده. حتی لانچ بکنه به دوربین، براتون سایلنس بکنه، فلش لایت یا همون چراغ قوه رو براتون روشن بکنه. هر کاری که بخواید رو میشه به این دکمه اکشن باتن سپورت که بخواد با فشردن این گوشی و با فشار دادنش براتون رام بشه و کاراتون رو باشه انجام بدید. اگر توی صفحه اصلی میخواید برنامه‌ای رو از جایی به جای دیگه منتقل بکنید و چینشش رو تغییر بدید، خیلی ساده است. دستتون رو روش نگه می‌دارید، به سمت چپ یا راست به صورت تو تاچ هم میشه کار کرد، انتقالش میدید و یک صفحه هوم رو برای خودتون شخصی سازی می‌کنید. اگر بخواید اپلیکیشن رو هم آن اینستال بکنید، باز هم رویه‌اش به همین طریقه. دستتون رو روی اپلیکیشن نگه می‌دارید، گزینه آن اینستال اضافه میشه یا ریموو اپلیکیشن اضافه میشه، میزنید و اپلیکیشن از گوشی شما حذف میشه. این قضیه راجع به ویجت ها هم صدق میکنه. ویجت آب و هوا، ویجت عکس ها، گالری، هر چیزی که به صورت یک ویجت توی هوم اسکرینتون وجود داره هم میتونید حذفش بکنید، هم ویجت های جدید رو بهش اضافه بکنید و همین که اندازه این ویجت ها رو با نگه داشتن دستتون روش میتونید کم و زیاد بکنید و بزرگ و کوچیکش بکنید. حالا اگر اپلیکیشنی رو اجرا کرده باشید و بخواید بیرون بیاید از این فضا، کاملا مشابه با پروسیجر انجام همین کار توی دنیای اندروید. یعنی اگر شما از پایین به بالا سوایپ بکنید وارد هوم میشید، اگر از چپ رو سوایپ بکنید بک زده میشه با یک انیمیشن بسیار زیبا و میگم کلیات این داستان عیناً مشابه با گوشی‌های اندرویدی و تفاوت خاصی وجود نداره. دنیای آیفون یه سری اپلیکیشن های اختصاصی و بسیار مهم هم داره که حالا بهتون میگم چی هست. مشابه با چیزی که گوگل کروم توی دنیای اندروید داشتیم، اینجا سافاریه. سافاری به نوعی مرورگر گوشی‌های آیفونه و میتونید توش برید و مثلا سایت ها رو چک بکنید، سرچ بکنید، هر کاری که دلتون میخواد باهاش انجام بدید. اپلیکیشنی داریم به نام فیس تایم که اگر دو نفر گوشیشون آیفون باشه، با استفاده از این اپلیکیشن خیلی راحت میتونن تماس صوتی و تصویری با هم دیگه برقرار بکنن. اپلیکیشن های مسیج و فون و چیزا هم که دیگه احتمالاً بلدید چجوری باش کار بکنید. کلندر و مپ و فایلز هم که عیناً مشابه با چیزی که توی گوشی اندرویدی داشتیم و تغییر و المان خاصی توشون وجود نداره. احتمالاً راجع به سیری چیزی شنیدید دیگه، دستیار صوتی خیلی توانمند گوشی‌های آیفون که میتونید براش کامند ست بکنید که هر بار باهاش صحبت کردید بخواد بره یه تسکی رو برای شما انجام بده. فقط کافی برید توی تنظیماتتون، تو بخش سیری، کامنت هایی که به نظرتون میتونه بهتون کمک بکنه رو بهش بدید و از این طریق بخواد با گوشیتون تعامل داشته باشید. اگه بخواید یه فایل رو برای یه آیفون دیگه انتقال بدید، میتونید از ایردراپ استفاده بکنید که خیلی سریع و جذاب و پرسرعت میتونه فایلاتون رو جابجا بکنه. یه سری قابلیت باحال دیگه هم وجود داره که دابل تپ، مثلا اگر پشت گوشی دو بار تپ بکنید از صفحه نمایش شما اسکرین شات میگیره و کویک اکشن رو داریم که اگه تاچ طولانی مدتی رو آیفون داشته باشید، یه سری منو در اختیار شما قرار میده که بتونید
کاراتون رو باهاش پیش ببرید. درگ و دراپ و این چیزا هم که توی دنیای آیفون وجود داره و در ادامه هر چقدر که پیش برید این قابلیت ها رو یاد میگیرید. این تقریبا همه مواردی بود که شما حین مواجهه با یک گوشی آیفون باید ازش اطلاع داشته باشید. باقی موارد دیگه بستگی به خودتون داره دیگه، سلیقه‌ایه. برید توی ستینگ باهاش کنکاش بکنید، ور برید، چیزایی که دوست دارید روی گوشیتون ست بکنید. بیسیک چیزایی که باید راجع به دنیای آیفون میدونستید همینایی بود که بهتون گفتم. حالا که به آخر ویدیو رسیدیم یه لایک منو مهمون کنید. مرسی که تا آخر با من همراه بودید، خیلی مخلصم.